زمانی که از جایی به جای دیگه قدم برمیداریم یه مسافتی رو طی کردیم. بین نوت‌ها هم این مسافت وجود داره که بهش میگن فواصل نوت‌ها. حالا اگر این نوت‌ها پشت سر هم حرکت کنن یه ملودی رو میسازن و اگر با هم حرکت کنن هارمونی به وجود میاد. حالا بریم مسافت یا فاصله بین نوت دو تا می رو پیدا کنیم. از دو تا می وقتی که بشماریم و دونه دونه بالا بریم به فاصله سوم میرسیم و وقتی که دو رو اول بزنیم و سپس می یک ملودی زدیم و اگر همزمان این دو نوت رو با هم بزنیم یعنی دو و می رو همزمان بزنیم هارمونی زدیم. فاصله های دیگه چی هستن؟ از دو تا سل میشه فاصله پنجم، از دو تا فا میشه فاصله چهارم، از دو تا لا میشه فاصله ششم، تا سی میشه فاصله هفتم و تا دو بعدی میشه فاصله اکتاو. بنیه کیفیت فاصله چیه؟ اینجا رو نگاه کنید. از دو تا ره میشه فاصله دوم با یک پرده. از دو تا ره بمول میشه همون فاصله دوم اما نیم پرده. خب پس دیگه تفاوتی باید این دوتا با هم داشته باشن. اینجا هستش که ما میایم از بنیه یا کیفیت فاصله استفاده میکنیم. 5 بنیه فاصله داریم: بزرگ، کوچک، افزوده، کاسته و درست. حالا از اینجا بیاین نگاه کنیم. از دو تا ره میشه دوم بزرگ یا میجر. از دو تا می میشه سوم بزرگ. از دو تا فا میشه چهارم درست یا پرفکت. از دو تا سل میشه پنجم درست یا پرفکت. از دو تا لا میشه ششم بزرگ. از دو تا سی میشه هفتم بزرگ و از دو تا دو بعدی میشه اکتاو درست یا پرفکت. حالا چرا فواصل چهارم، پنجم و اکتاو درستند و بزرگ نیستند؟ این برمیگرده به خیلی سالها پیش که در کلیسا مرسوم بوده از این فواصل استفاده کنن. اول فاصله اکتاو بوده و بعد پنجم و چهارم هم بعداً اضافه شده به خاطر وسعت صدایی زیادی که داشته. خب حالا برای اینکه بخوایم فواصل کوچیک کاسته افزوده در به دست بریم بعد فاصله های بزرگ و درست رو تنظیم کنیم. مثلا اینجا نگاه کنید. از دو تا می میشه سوم بزرگ، اما اگر همون می یک بمول بگیره میشه سوم کوچیک یا ماینر. از دو تا لا که شده ششم بزرگ، اگر اون ششم یه بمول بگیره میشه ششم کوچیک. از دو تا ره که دوم بزرگ بود، از دو تا ره بمول میشه دوم کوچیک. فواصل درست چطور؟ از دو تا سل که گفتیم پنجم درست یا پرفکته، اگر بمول بگیره میشه پنجم کاسته یا دیمینیش و اگر چهارم درست در فا دیز بگیره میشه چهارم افزوده یا آگمنته. این سراغ آناهارمونیکا یا همون متحرفا که بارها تو ویدیو قبلی بهش اشاره کردیم. یه نوت میتونه دو تا اسم داشته باشه تو کلیدهای سیاه و این اجازه میده که توی نوت نویسی بین نوتایی که شبیه هم هستن ولی کاربردشون متفاوته تفاوت بذاریم. اینجا نمونهش مثل همون فا دیز و سل بمول هستش تو فاصله‌ای که از دو دارن که آناهارمونیک و متحرف هم هستن، اما این دو تا فاصله کاربردهای متفاوتی دارن در نوت نویسی. حالا فاصله ترایتون چیه؟ بین نوت دو تا فا دیز ما 3 تا تون حرکت میکنیم، یعنی دو میشه فاصله 1 و ره فاصله 2 میان فاصله 3، این میشه 3 تون، برای همین بهش میگن فاصله ترایتون. حالا فهمیدیم این 2 تا فاصله دارای تنش هستن و یه نوع اضطراب درونشون و آهنگساز برای اینکه این تنش رو از بین ببره در مورد دو و فا دیز میاد از فا دیز به سل حرکت میکنه و از دو به سی و ما اگه این پنجم کاسته باشه یعنی دو و سل بمول برای رفع تنش هارمونی میاد از سل بمول میره روی فا و از دو میره روی ره بمول. پنجم
کاسته به فاصله شیطان معروف بود و ممنوع بودش تو کلیسا، برای اینکه یک صدای بسیار پرتنشی داشت، تا اینکه بعد از مدتی که گذشت جز یکی از فواصل پرکاربرد شد. بریم تست کنیم ببینیم که چه چیزایی تا الان یاد گرفتیم. به من بگید سوم بزرگ بعد از 2 چی میشه؟ یکم فکر کنید یا ویدیو رو استاپ کنید و بعد جواب بدید. درسته، می میشه. حالا پنجم کاسته از می چی میشه؟ درسته، سی بمول میشه. من اینجا براتون این قطعه تونکه رو گذاشتم که با پنجم درست شروع میشه. دقت کنید فاصله رو. و بعد اومدم کول یا خونسرد رو براتون گذاشتم که با فاصله ترایتون یا چهارم افزوده پیش رفته. از قدیسان می آیند هم با سوم بزرگ شروع کردیم. حالا این فواصل با هم ارتباط دارن. میتونن مطبوع ملایم باشن یا کانسونانت باشن یا نامطبوع ناملایم یعنی دیسونانت. فواصل نامطبوع بی‌ثبات هستن و تمایل شدیدی به فواصل مطبوع دارن. صدای خشن و ناهنجاری دارن مثل ترایتون یا فاصله شیطان، دوم بزرگ و کوچک، هفتم بزرگ و کوچک و معمولا قطعه با این صداها به پایان نمیره. فواصل مطبوع یا ملایم صدای دلنشین و موزونی دارن و میتونیم از این نوع فاصله به چهارم، پنجم و اکتاو که جزء مطبوعهای کامل هستن اشاره کنیم. فاصله سوم، ششم بزرگ و کوچک اینا مطبوعهای ناقص هستن که این باعث میشه که یه تمایزی با فواصل درست داشته باشن. برخلاف فواصل نامطبوع، فواصل مطبوع حس ثبات بیشتری دارن، یه جورای نقاط استراحت هستن توی اون قطعه. حرکت مداوم بین فاصله مطبوع و نامطبوع و دوباره مطبوع پایه اساسی موسیقی است و درک اون رو برای ما خیلی راحت تر میکنه. میتونیم با گوش کردن به آهنگ‌های معروف فواصل رو به مرور حدس بزنیم. بریم امتحان کنیم. از نوت 2 به بعد کدوم نوت به فاصله ششم قرار داره؟ درسته، نوت لا. سوم کوچیک بالاتر از لا چه نوتیه؟ برای این کار میایم 3 تا از لا بالا میریم و چون دو دیز هستش و نیم پرده بالا هستش نیم پرده پایین میاریمش، میشه 2 و این میشه سوم کوچیک. ممنون از همراهیتون. سعی کنید مطالب قبلی هم ببینید و باها تکرارش کنید. منتظر ویدیو جدید هم باشین.